تا به حال شده که یکی از تو تعریف بکنه و بگه که خب مثلا تو چقدر خوشتیپی و تو زیر بار نمیری، اصلا نمیپذیری، میگی که نه ممنون، خود شما خوشتیپی، چشات خوشتیپ میبینه. یا اینکه مثلا طرف بگه چقدر موهاتو خوب کوتاه کردی و تو در جوابش میگی که شما هم موهات خیلی قشنگه، حالا طرف کچله. یعنی اصلا زیر بار تعریف و چیز خوبی که بهت میگن نمیری. حالا این یه ساید ظاهری ماجراست. حتی یه موقع‌هایی هست که یه سری افراد به ما اعتماد دارن، اصلا به ما باور دارن، میگن آقا من باور دارم تو خیلی انسان خوب و شریفی هستی، یا تو خیلی آدم باهوشی هستی. و دقیقا همون موقع یه جریانی میاد سراغ ما و شروع میکنه به خراب کردن باور دیگران. یعنی تا یکی بهمون اعتماد میکنه شروع میکنیم خراب کردن اون اعتماد. یا مثلا طرف تا مثلا میاد از ما یه ذره تعریف بکنه، دقیقا رفتارهای ضد اون تعریف رو انجام میدیم. در نهایتش یه کاری میکنیم که طرف اعتماد و تعریف و هر چی توی درونش ساخته رو نسبت به ما از بین ببره. این یکی از مسائل روانیه که توی خیلی از آدما وجود داره. حالا ما توی این ویدیو میخوایم بگیم که آقا دلایل این قضیه چیه، یعنی این آثار چطوری به وجود میان، و در عین حال در انتها میخوایم راهکارهای برخورد با این قضیه رو مطرح بکنیم. این یه موضوع روانی پیچیده است و خیلی از ماها باهاش درگیریم. اگر بتونیم اینو حلش بکنیم، اعتمادمون به خودمون، باورمون به خودمون و شخصیتمون خیلی رشد خواهد کرد. واقعیتش اینجاست که اندیشمندها، روانشناسها، فیلسوفهای مختلفی تو این زمینه صحبت کردن. یکیش آقای چارلز کولی بوده. ایشون در مورد خود آینه‌ای صحبت کرده. گفته که آقا شما خودت رو، هویتت رو توی برخورد با دیگران بهتر میشناسی. یعنی وقتی دیگران از تو تعریف میکنن، تو ناخودآگاه خودت رو توی اون آینه میبینی و این باعث میشه که شما توی اون تعریف ها پیش بری به سمت جلو، یعنی اون هویت رو برای خودت بسازی. حتی برعکسش هم هست، اگر دیگران هی شما رو تخریب میکنن، اون جریان باعث میشه که هویت شما ساخته بشه. به خاطر همین از این افراد باید دور بشی. یه اثر دیگه ای هستش که آقای جاکوبسن مطرح کرده و آقای روزنتال. این در مورد اثر پیگمالیونه. داره میگه که آقا وقتی از شما تعریف میشه، وقتی از شما چیزهای خوبی رو میگن، ناخودآگاه روی عملکردت تاثیر میذاره، عملکردتو مثبت‌تر میکنه. حالا مثلا میگم شما وقتی کنکور داری، خانوادت بهت میگن تو باهوشی، خیلی باهوشی، این باعث میشه که عملکرد شما بهتر بشه. شما توی یه پروژه‌ای هستی، همه میگن که تو میتونی، تو تواناییشو داری، این میتونه عملکرد شما رو مثبت کنه. برعکسش هم هست، افرادی که شروع میکنن تخریب شما، این باعث میشه که اثر شما و توانایی شما کاهش پیدا بکنه. افرد اندیشمند دیگه که در این مورد صحبت کرده آیه فستینگره. ایشون در مورد مبحثی به اسم ناهماهنگی شناختی صحبت کرده. گفته که آقا شما وقتی یک موضوعی رو باهاش برخورد میکنی، فرض بگیری یکی به شما اعتماد داره و شما رفتاری برخلاف اون اعتماد رو انجام میدی، این کم کم باعث میشه بین اون چیزی که شما از بیرون داری میگیری و اون چیزی که تو درون شما هست تضاد به وجود بیاد. مغز انسان ناخودآگاه این تضاد رو نمیپذیره. مغز انسان تمایل رو به ثبات داره. روی این حساب یا باید اون چیزی که از بیرون گفته شده رو بپذیره، یا اون عملی که خودش انجام داده رو، اون عمل منفی رو. طبیعتاً مغز انسان به عملی که خودش انجام داده بیشتر اعتماد میکنه. یه بنده خدایی اندیشمند دیگه‌ای به اسم آقای اریکسون، ایشون هم بحث هویت منفی رو مطرح کرده که در تکمیل این تئوریه. داره میگه که آقا شما بعد از یه مدتی که رفتار برخلاف اون جریان مثبت بیرون رو انجام میدی، ناخودآگاه این تضاد باعث میشه که شما گرایش پیدا کنی به اون جنبه منفی. یعنی اگر به شما اعتماد کردن و شما اون اعتماد رو از بین بردی، مغز ناخودآگاهت به شما میفهمونه که شما آدم مورد اعتمادی نیستی.
و این کم کم شخصیت و هویت تو رو له میکنه، از بین میبره. چرا؟ چون مغز شما ثبات میخواد و اون جریان بیرونی چون از بیرونه، مغز شما به عملی که خودت انجام دادی اطمینان میکنه. مثل این میمونه که یکی به تو بگه که خب تو چقدر خوشتیپ شدی امروز، تو میگی نه اصلا اینطوری نیست. مغز شما اون حرف طرف رو نمیپذیره، بلکه حرف خودت رو میپذیره و میگه که نه اصلا اینطور نیست، کی گفته من خوشتیپ شدم؟ و همین شخصیت تو رو نابود میکنه، له میکنه. افراد مختلفی در مورد این قضیه صحبت کردن، تئوری های مختلفی بوده، آیه لوتانز بوده، آیه نمیدونم راجرز بوده و امثال هم. ولی همه این تئوری ها داره یه چیزو میگه، داره میگه که آقا وقتی از شما داره یک نظر مثبتی رو به شما میدن، وقتی از شما داره تعریف میشه، به شما اعتماد شده، به شما اعتباری داده شده، شما اون رو نمیپذیریش و یا در جهت معکوسش حرکت میکنی، ناخودآگاه شما شخصیت شما رو در اون جهت تعریف میکنه و بعد از یه مدتی شما چشتو باز میکنی میبینی نه تنها قابل اعتماد نیستی، نه تنها معتبر نیستی، بلکه دیگه خودت رو به عنوان یک آدم خوشتیپ، خودت رو به عنوان یک آدم موفق، خودت رو به عنوان یک آدم مثبت نمیبینی. و این دقیقا همون جاییه که باید بهش توجه بکنیم و در جهت عکسش رفتار بکنیم. باید یاد بگیریم با این قضیه چجوری برخورد بکنیم. الان میخوام دیگه راهکارها رو بهتون بگم. راهکارهاش زیاد پیچیده نیست، ساده است، فقط اعتماد میخواد. باید یک کم اعتماد بکنید و اینها رو عملیاتی بکنید. خیلی ساده میتونید از این بحران عبور بکنید. راهکار اول بهش میگن رفتار حداقلی سالم. یعنی چی؟ یعنی اگر از شما تعریف کردن، آقا تعریف رو اگر اون لحظه تعارف داری، یه مقدار شک داری، تعارف رو توی درون خودت نپذیر، اما خرابش هم نکن. اگر یکی بده گفت تو خوش تیپی، هیچی نگو، بگو ممنون، اما لزومی نداره بگی نه اینجوری نیست، کی گفته من خوش تیپم؟ خب چرا این حرفو میزنی؟ اگه مثلا نمیپذیری بگی بله درست میگی من خوش تیپم، اگر اینو قبول نداری حداقل خرابش نکن، بذار اون تعریفشو گفته، حال طرف مقابلم بهتر خواهد بود. اون از تو داره تعریف میکنه، توقع یه بازخورد مثبت داره، ما میگیم تو بازخورد مثبت نده، اما خرابش نکن. حداقل این حداقل کاریه که میتونی بکنی. این به مرور باعث میشه که تو هم یاد بگیری که آقا نه منم میتونم خوشتیپ باشم و کم کم این قضیه رو توی درون خودت با ثباتش بکنی و کم کم به مرحله برسی که بازخورد مثبتی داشته باشی. روی این حساب سعی کن خرابش نکنی، همین، اصلا سکوت کن اما خرابش نکن. اگر تونستی هم خب بازخورد مثبت. موضوع بعدی اینه که آقا شما باید به یک خودکنترلی برسی. این خودکنترلی معمولا توی افرادی که به خدا باور دارن خیلی بیشتره. چرا؟ چون خدا رو هر لحظه حاضر و ناظر میبینن. اگر شما توی ایمان به خدا و اینکه باور داشته باشی خدا هر لحظه حاضر و ناظره، یه مقدار شاید مثلا هنوز به اون مرحله نرسیدی، اما میتونی به خودکنترلی رو اینجوری ایجاد بکنی که افرادی که از تو انتظار مثبت بودن دارن رو به پیش خودت تصور بکنی و بهش فکر بکنی که اگر من الان دارم این کار رو میکنم، اگر فرض بگیر اون فردی که به من اعتماد داشت اینجا حضور داشت، چجور در مورد من فکر میکرد؟ آیا اعتمادش از بین نمیرفت؟ آیا حالش بد نمیشد نسبت به من؟ خب طبیعتا حالش بد میشد، پس من این کار رو نمیکنم. این باعث میشه خودکنترلی پیدا بکنی. یعنی یک فردی که به شما ظن مثبت داره، یک فردی که به شما داره خوب نگاه میکنه رو تصورش کن در کنار خودت، حالا پدرت، مادرت، همسرت، استادت، رفیقت، هر کی که هست اونو تصور کن و به این فکر کن که آیا اگر اون اینجا بود من این کار رو انجام میدادم. و همین باعث میشه که شما به این قضیه لطمه وارد نکنی، به اعتماد و یا به اون ظن مثبت دیگران. این خیلی موضوع مهمیه که بتونی کم کم خدا رو در کنار خودت قرار بدی. خدا بزرگترین خودکنترلی دنیاست و کمک میکنه که ما واقعا بتونیم خودمون رو خوب کنترل بکنیم.
روش بعدی اینه که آقا اگر شما مثلا دیگران ظن مثبت داشتن بهت، میگفتن تو باهوشی، اما یه جایی یه اشتباهی کردی، سوتی دادی، اونجا شروع میشه اینکه آقا بیای مثلا خودتو تخریب بکنی، دیدی تعریف اونها درست نبود. نه، این نیست. شما در یه چنین مواقعی باید اینطوری برخورد بکنی با ماجرا که آقا من در جهت اون تعریف و تمجید دیگران دارم حرکت میکنم. لزوما هنوز اون نشدم، ولی اون خواهم شد. من در جهتش حرکت میکنم. سریعا همه چیزو از بین نبر، سریعا همه چیزو پاره نکن، نباز خودتو، بگو من در اون جهت دارم حرکت میکنم و به اون قضیه میرسم و اینجوری خودت رو در جهت درست حرکت بده. سری نرو سمت تخریب خودت، سری نرو سمت جهت منفی ماجرا، بلکه به خودت بگو آقا باید در این جهت حرکت بکنم و مطمئنا حرکت بکنی به اون نتیجه خواهی رسید. یک موضوع دیگه ای که هستش اینه که آقا شما باید شروع کنی به ترمیم خودت. اگر سوتی دادی، اشتباه کردی، اگر تعریفی که دیگران از تو کردن و اون تعریف باعث شد که شما به خودت بگی نه اینجوری نیست، شما سریعا قضیه رو به هم نریز، سریعا جریان رو پاک نکن، بلکه شروع کن به ترمیم خودت در اون جهت. اون بازخوردی که دیگران به تو میدن، اون بازخورد یک ملاک خوبه، به تو کمک میکنه که تو خودت رو در اون جهت خوب حرکت بدی. یعنی به تو داره میگه که آقا تو میتونی این باشی، پس شروع کن جنبه هایی از خودت رو در اون جهت حرکت بده. مثلا یکی به تو گفت آقا من خوشتیپ، تو خوشتیپی، بگو خیلی عالی. بعد اگر احساس میکنی خوشتیپ نیستی، عیبی نداره، برو جلو آینه، سریع مرتب کن خودتو، یه مقداری دوتا عطر به خودت بزن، ردیف کن خودتو. اینجوری بیشتر میتونی باور بکنی که چرا من هم خوشتیپم. یعنی در جهت اون تعریف حرکت هایی رو انجام بده، تغییراتی رو ایجاد بکن. این کمک میکنه که تو در اون جهت حرکت بکنی. مهمه که تو در اون جهت حرکت بکنی. همه ما 100% اون چیزی که میگن نیستیم. خیلی ها اغراق شده از ما تعریف میکنن، میگن این خیلی باهوشه. خب این خیلی باهوشه یعنی چی؟ یعنی انیشتینی؟ یعنی استیو جابزی؟ یا چی؟ یا مثلا آیکیوت مثلا الان روی 500؟ نه، این اغراق شده ماجراست. ولی خب یه شمه هایی از این قضیه رو داری، پس باید سعی بکنی در اون جهت کم کم حرکت بکنی و خودت رو تقویت بکنی. و در نهایت باید با خود مخربت مرز قرار بدی. ما هممون توی ذهنمون یه خود مخرب داریم، کارش تخریب ماست. این در اصل کارش تخریب نیست، در اصل کارش سبک سنگین کردن ماجراهای بیرونه. اما وقتی در مواجهه با خودمون قرار میگیره، شروع میکنه به تخریبمون، شروع میکنه مقایسه ما با دیگران. با این مغز، با این ذهنیت باید مرز قرار بدی و کم کم حدودتو مشخص کنی، همه جا ورودش ندی. اگر یه جایی شروع کرد به تخریب تو، باید همونجا جلوشو بگیری و جلوشو بایستی، بگی آقا قرار نیست صحبتهای تو رو من تاثیر بذاره، این از من تعریف کرد و من اون تعریف رو میپذیرم. حرف اون تعریف، حرف مثبت دیگران رو من بیشتر میپذیرم تا تخریب های تو رو، و در جهت مثبت باید حرکت بکنید. این چیزهایی که بهتون گفتم رو انجام بدید، از این ماجرا خیلی زود عبور میکنید. یاد بگیرید شما لیاقت تعریف‌های دیگران رو دارید، فقط خرابش نکنید. اجازه بدید تعریف‌های دیگران تو شما ورود پیدا بکنن و شما کم کم اون اتفاق براتون میفته. خودتون رو ضعیف ندونید، بلکه اونهایی که در نظر شما خیلی قوی هستن، اونها هم تا حدودی این مشکلات رو دارن، اما یاد گرفتن چجوری باهاش برخورد بکنن. توی کامنت ها حتما در مورد این که ذهنیتتون چجوری بوده در مورد این قضیه، یا با خودتون چطوری برخورد کردید در مواجهه با صحبت های مثبت دیگران، برام بنویسید. آرزو موفقیت دارم براتون. موفق باشید، انشالله همیشه حالتون خوب باشه. یا حق.